یک راه به کوچه پشتی پیدا کرد و خودش رو رسون به اسد هم به طرز مشکوکی ناپدید شد. در نهایت درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. یک تلفن‌گرام محرمانه از قرارگاه مرکزی محرمانه دریافت کرد. توی چند روز گذشته جابجایی‌های مشکوکی توی پایگاه‌های هوایی بصره و 2 تا پایگاه دیگه انجام شده بود. سلمان رافد اسد، رئیس متخصص ساخت و ترکیبات سلاح‌های شیمیایی اونها، یعنی همون سلما، حتی با وجود اینکه از خاندان حافظ اسد بود، نفر 3 لیست به حساب می اومد. صدفان جانسپار وطن حمیم جیم و نیروهاش اولین تیمی بود که با همراهی 4 تا نیروی کرد و ترکمن که زیر نظر صدفان دوم بانو پروین، همافر یکم بانو و استوار یکم از واحد استینگ و واحد تکاشا به یک انبار توی هومه دسترسی پیدا کرد. انباری که قطعات لانچر و لوازم ناوبری موشک‌های فراک توش نگهداری می‌شد. هر 3 تا تیم بلافاصله بعد از مستقر شدن وارد مأموریت‌های مستقل خودشون شدن. تیم 2 به فرماندهی صدفان جانسپار وطن حمیم جیم و نیروهاش اولین تیمی بود که با همراهی 4 تا نیروی کرد و ترکمن که زیر نظر صدفان دوم بانو پروین، همافر یکم بانو و استوار یکم از واحد استینگ و واحد تکاشا به یک انبار توی هومه دسترسی پیدا کرد. انباری که قطعات لانچر و لوازم ناوبری موشک‌های فراک توش نگهداری میشد. با نبوغ صدفان حمید جیم این انبار به صورت کاملا مخفیانه تسخیر شد. قبل از انهدام قطعات ناوبری رو از انبار کشیدن بیرون و توسط صدفان بانو پروین و 2 تا از همراهاش به مخفیگاه نزدیک سلیمانیه منتقل کردند و از تمام تجهیزات عکس گرفتن. فردای روز تسخیر انبار کاملا منهدم شد. در واقع این عملیات و پیروزی حاصل از اون یه جورایی یک عملیات جنگ روانی هم به حساب می اومد. این یکی از همون شاهکارهای شاهین 715 بود. بعد از چنین عملیاتی خود واحد جنگ روانی سعی میکرد که کار رو به پیشمرگه های کرد یا سپاه بدر نسبت بده. سپاه بدر کی بوده؟ همون نیروهای شیعه عراقی مخالف رژیم بحث عراق داخل خود عراق، تا واسه اونها افتخار بشه. تیم اطلاعات ویژه توی استخبارات هم که مخصوص شاهین تشکیل شده بود مدام دنبال رد پا و اثری از شاهین میگشت تا پروندهش رو کامل کنه و بتونه الگوریتماش رو پیدا بکنه که قطعاً پیدا نمی‌کردن. توی اون مقطع حتی خود تیم استخبارات هم نمیتونست تحلیلی داشته باشه که بعد از چنین عملیاتی که قطعا کار شاهین بوده چطور تیم شاهین هنوز داره توی خاک عراق فعالیت میکنه. اونم نه یه تیم بلکه 3 تا تیم با تمام افراد شاهین 715 و بدون تلفات. تیم 1 به فرماندهی خود سروان آریا توی بغداد مستقر بود. اونا با حضور صدفان دوم بانو پروین، فرمانده تیم بانوان توی عراق، افسر پرونده عقرب تعقیبگر و مربوط به فرانس توی اروپا و فرماندهی استینگ و تیزلیالان بانو و دوشیزه توی تمام کشورها که خودش یک برنامه مجزا رو میطلبه معرفی ایشون، به سلما اسد زن جنایتکار دسترسی پیدا کرده بود. شاهین و گروه شاهین 715 با تمام امکاناتش در قالب 3 تیم وارد خاک دشمن شد با 2 هدف. یک، چون همزمان دوباره جنگ شهرها شروع شده بود و موشکباران صدام که باز به صورت کور شهرهای بزرگ رو هدف قرار میداد و این جنایتی که درست ازش هنوز 24 ساعت بنابراین
ما تصمیم گرفتیم که برای از بین بردن عوامل اصلی این حملات و حذفشون حتی از جان خودمون هم دریغ نکنیم و تیم ها با 3 تیم مستقل وارد خاک دشمن شدیم. در شهر بغداد با کمک عزیزانمون در واحد تکاشا که تجمعی بود از نیروهای سابق مخصوص خانم بانوان و افرادی از واحد شاهین 715 و محلی ها که یگان تکاشا رو در خاک عراق مدیریت و سازماندهی میکردن. یک تیم مستقیم وارد بغداد شد و با توجه به دستورالعمل هایی که یکی از عنوان فرمانده داشت که وظیفه فرعیش در حقیقت تعقیب فرانس ها آرمت باشه و چون اطلاعاتی از ایشون داشتن و اطلاعات جدیدی از آزمایشگاه ها و کارشناس هایی که در این فرایند به رژیم بحثی کمک کرده. علی شیمیایی از فردای حمله به حلبچه از عراق رفته بود بیرون و طبق اطلاعات توی اردن بود. فرانس هم احتمالاً توی اردن بود یا رفته بود به پناهگاه و خانه امن سفارت عراق توی بیروت. اطلاعات مربوط به وضعیت سلما استخراج شده بود. اصلاً وضعیت روحی خوبی نداشت. بانو پروین توی یک جنگ روانی اطلاعاتی و با نفوذ دادن چند تا از زنهای عراقی کارمند توی سفارت‌های خارجی به حلقه دوستهای نزدیک سلما نزدیک شده بود. یک شایعه و ترس بزرگ رو توی دلش انداخته بود، اینکه اتحادیه میهنی کردستان اون و دخالتاش توی تولید بمب‌ها رو شناسایی کرده. حالا دیگه وقتی برای هدر دادن نبود. زمان تماس و ارتباط مستقیم و ناگهانی رسیده بود. حتی وقتی برای ساختن یک سناریو هم وجود نداشت. ظهر 29 اسفند همزمان با انفجار انبار کرکوک آریا وارد خونه مسکونی سلما اسد شد. اون در حالی که بانو پروین و بقیه اعضا توی زوایای مختلف مستقر شده بودن وارد اون خونه شد. این زمانی بود که معمولا سلما بیرون از خونه جدید و مخفی خودش بود. اون حتی با تغییر دادن لباس، آرایش و گارد حفاظتی همراهش توی این خونه که توی محوطه حفاظت شده نزدیک کاخ ریاست جمهوری بود رفت آمد میکرد. طبق تعقیب و مراقبت‌های قبلی سلما نزدیک ساعت 2 بعد از ظهر وارد خونه میشه و دیگه تا فردا صبحش از خونه بیرون نمی اومد. تمام افراد تیم قبلا توجیه شده بودن. آریا بعد از پایان کار طبق علامت آماده خروج میشد و تیم باید عملیات خودش رو شروع میکرد. یک رانندگی پرخطر، رانندگی زنی که انگار ممکنه 2 تا آبر روبروش رو زیر بگیره و از ترس ترمز میزنه و از ماشین پیاده میشه. همون لحظه اون 2 تا آبر که یکیشون ترسیده و خورده زمین با پیاده شدن راننده زن بدون توجه به زن بودنش بهش هجوم میبرن. تمام این اتفاقات درست روبروی خونه سلما و جلوی چشمهای 2 تا محافظش رخ میداد. محافظایی که در جهت مخالف روبروی خونه توی ماشین می نشستن و تا ساعت 8 شب جاشون رو با یه ماشین دیگه عوض میکردن. بلافاصله بعد از ورود تیم و تعریف اهداف برای سایر تیم ها این بود: هر کسی که دخالت مستقیم در این عملیات داشته، از سازنده، از کمک کنندگان، از تأمین کنندگان مالی و همچنین پرسنل پایه‌بندی که در تسلیح هواپیماها شرکت داشتند، چون زمان بارگیری هواپیماها قطعا این افراد میدونستند که بمب‌های معمولی نیستند و بمب‌های شیمیایی هستند. از آن سو یک حالت نخوت و سرمستی به این 48 خلبان سر داده بود که در نشست‌های قبل از عملیات از طرف صدام قول چندین جایزه از جمله آخرین مدل مرسدس بنز داده شده بود، درجات اضافی، امکانات اسکان اضافی. و خب این افراد بعد از این عملیات به نوعی خودشون رو
منفک از سایر همقطران خودشون میدونستن و این بهترین فرصت بود برای دستیابی به آدرس های این خلبانان. لك اعتقد 170 واحد من زملائك من بينهم ابنك المرحوم سعد الله يرحمه اغتيلوا بعد 2005 170 تقريبا بال 170 اللي انا اتذكر الاعداد، اذا مو زادوا بعدين ما ادري. فكان يعني هذا تعتقد اكو استهداف للطيارين خاص؟ والله كانوا كلهم مستهدفين، الطيارين بشكل رئيسي والمشتركين بالحرب العراقية، والمشتركين خاصة بالحرب العراقية الإيرانية كانوا كلهم مستهدفين، وراحوا كثيرين منهم سواء بالعراق أو خارج العراق، ما خلوا يعني حتى قسم يلاحقوهم أينما كانوا. أنت شو تفسرها؟ يعني تصفية الطيارين. منو الجهة؟ أكيد جهة خارجية. من هي خارج؟ ما أقدر ألزم. منو له مصلحة يقتل الطيارين؟ هو ماكو كان غير أنه يعني ندب اللوم على إيران، لأنه إحنا أكثر شيء الطيارين العراقيين مارسوا الطيران ضد النظام الإيراني وقته. وأهداف. تعتقد عندهم قوائم بالأسماء الإيرانيين؟ أكيد. لو من دخلوا وأخذوا المعلومات؟ والله عاد استخباراتهم وطرقهم يعني أخذوا معلومات كثيرة، وأنا كنت مستهدف بالحقيقة. هم من جوي بيتي أنا كنت ملحق عسكري في عمان بالملحقية العسكرية. جوي 3 بسيارة إلى البيت. أنا بيتي بالأعظمية شارع الضباط ومعروف. وقفت السيارة بالباب، نزلوا 2 وواحد بقى بالسيارة وموقتيها بحيث يعرفون شو وقت الباب تنفتح، وسيارة عندي كان يستخدمها ابني الله يرحمه سعد يروح بها للوزارة، كان رتبة رائد ملاح. فمن ركب السيارة والأبواب مفتوحة هم جويت حصروه. بيتك لو بيته هو؟ بيتي هو. بيتك. هو ساكن وياي بس أنا رحت هو بقى بالبيت. أنت رحت ملحق؟ أنا رحت ملحق بالأردن؟ بالأردن بالسفارة. فنزلوا 2 واستهدفوه وقتلوه واخذوا الباج ماله كان في رقبته، واخذوا المسدس ماله يعني فهي كانت الحادثه مالته. 170 يعني رقم. بعدين قاموا يلقطون القاده الكبار، قائد فرقه، قائد فيلق، يعني ملاهم واضحه، يعني واضحه الجهه، واضحه يعني مبينه كل من شارك فيه. انتم من استشعرتوا الخطر بيناتكم يعني ما حاولتوا تتحصنون تتناورون تعملوا نفسكم؟ وكان ذيك الفتره كل واحد يفسر الشكل يعني انا كنت قبل ما اروح الى الملحقيه بالوزاره بالخضراء اداوم، ماكو يوم ما اسمع فلان من الناس اغتالوه ببيته بالطريق، ضربوه، مفخخه منهش يعني حتى مفخخ خلوا له بالسيارة. ولی تیم 2 در موقعیت کرکوک موفق شد یک انبار بزرگ قطعات یدکی و مونتاژ موشک های الرد، لانچرهاشون، دستگاه ناوبریشون رو نفوذ کنه، کشف کنه، تمام اسناد و مدارک و قطعات کوچیک رو خارج کنه و بعد این انبار رو منفجر کنه. وقتی این انبار منفجر شد، خب تمام سیستم های اطلاعاتی و امنیتی عراق به نوعی مشغول این قضیه شدن، یعنی حواسشون کاملا پرت. و در همونجا بود که تیم 2 بلافاصله با گراهایی که داشت در جا 3 خلبان حاضر در اون عملیات رو به نامهای احمد شاکر و 2 خلبان دیگه که نامشون در اسناد نیومده رو دستگیر و به نقطه نامعلومی ببرد. خب خبر این که میتونست 48 ساعت یا 72 ساعت بعد در بین خلبان‌های دیگه بپیچه و خبر بعدی کشته شدن اینها در یکی از نقاط کوهستانی یا در یکی از کنارهای جاده‌های کردستان عراق، خب خبری بود که روحیه همه رو خراب میکرد و اینکه
حالا دیگه کردها و مخصوصا پیشمرگه‌های اتحادیه میهنی کردستان به دنبال تک تک این افراد هستند، کما اینکه سیستمی هم همون روز طراحی شد تا اتحادیه میهنی کردستان از طریق رادیوهایی که در اختیار داره و اعلامی هایی که تنظیم شده بود این اخطار رو اعلام بکنه. در بغداد نیرو مغز اصلی این سازمان رو پیدا کرد. فرانس از ترسش به کشور لبنان رفته بود و علی شیمیایی یا در حقیقت پسرعموی صدام هم رفته بود کشور اردن، ولی تیم متوقف نشد. بلافاصله با یک عملیات اطلاعاتی به سلما اسد دستیابی پیدا کرد و همزمان به معاون مالی علی شیمیایی که اونها رو در یک شبانه‌ای در خانه‌شون گیر آورد و روشی که استفاده کرد روشی بود که قبلا موادهای شیمیایی رو کاملا با خودشون همراه داشتن. سلما وارد خونه شده بود، اما 1 ساعت نگذشته بود که هیچ علامتی نیامده بود. نیم ساعت دیگه بیشتر وقت نمونده بود. طبق برنامه اگر علامت نمی اومد تیم مستقر باید از منطقه خارج میشد و 2 منطقه قرار یدک یا همون زاپاس رو میرفتن اونجا مستقر میشدن. 1 ساعت اونجا میموندن و بعد میرفتن به نقطه‌های استقرار اصلی. اگر توی 1 ساعت هم هیچ پیامی دریافت نمی‌کردن تمام آثار و علائم رو پاک می‌کردن و از مسیر خروج از کشور خارج می‌شدن. حتی حق نداشتن با 2 تیم دیگه ارتباط بگیرن. از اون طرف کار سلما هم هنوز تموم نشده بود. علت چی بود؟ سلما به محض ورود بدون اینکه متوجه حضور آریا تو خونه بشه یه تماس تلفنی گرفته بود. آریا همونطور که داشت مکالمه رو میشنید بلافاصله نقشش رو عوض کرد. سلما پشت تلفن خیلی برافروخته و عصبی بود و درخواست پول بیشتر و انتقالش به حسابش رو داشت. اما وسط کار طی 10 دقیقه این مکالمه تبدیل شد به یک مکالمه عاشقانه و یک قرار عاشقانه برای همون شب. طرف پشت تلفن یکی از معاونهای مالی مجید حسن علی بود. پس آریا چند دقیقه بیشتر وقت نداشت. علامت دادن کل برنامه رو هم به هم میزد، چون توی سناریوی تصادف ساختگی پروین و 1 نفر از اعضای تیم باید میرفتن داخل خونه، 3 نفر دیگه وارد دعوای ساختگی میشدن و 2 نفر دیگه هم میرفتن سراغ ماشین محافظا که بعد از خوابیدن دعوا برگشته بودن به ماشین تا بعد از خروج آریا و بقیه کار اون 2 محافظ رو هم تموم کنن. آریا توی فرصتی که سلما در اتاق خواب رو باز کرد و رفت داخل از اتاق خارج شد. با احتیاط از راه پشت بوم رفت بیرون و از طریق خونه پشت به پشت خونه سلما یک راه به کوچه پشتی پیدا کرد و خودش رو رسوند به ایستگاه قرار دوم. برنامه عوض شده بود. قطعاً ساعت 8 شب شیفت محافظها عوض می شد و اون مهره مورد نظر هم با محافظهای دیگه می اومد. اگر شب رو میموند به همون 2 محافظ کفایت میکردن، ولی آریا توی حرفای سلما چنین چیزی رو نشنیده بود. پس برنامه خروج بعد از پایان کار بر اساس حضور محافظای بیشتر طراحی شد. تمام تیم باید مستقر میشدن و 1 نفر هم محض احتیاط باید همراه آریا میرفت داخل. اما خطرناکترین بخش قضیه ورود مجدد و مخفیانه به خونه سلما قبل از رسیدن مهمونش بود. تا اون لحظه هر 2 نفر باید بدون اینکه صاحب خونه متوجه بشه یه جا قایم میشدن. ساعت 7:45 آریا و سطفان شفق مخفیانه وارد خونه سلما شدن. سناریوی خروج مثل قبلی بود، با این فرق که این بار اگر 2 ماشین محافظ هم می اومد، یک راننده مست میکوبید به یکی از ماشین ها. با توجه به خلوتی خیابون ماشین پشت سری که رانندش زن بود می ایستاد و سناریوی حذف با یکم تغییرات انجام می شد. اگر هم یه ماشین محافظ می اومد همون سناریوی قبلی رو پیاده می کردن. رأس ساعت 8 یه ماشین مرسدس جلوی خونه سلما ایستاد. دقیقاً همون لحظه یک ماشین شورلت ایمپالای آبی رنگ در جهت مخالف متوقف شد و ماشین دوج که پارک بود راه افتاد. داخل خونه سلما تا راهرو به پیشواز مهمونش رفت و هر دو با هم از راهرو وارد سالن پذیرایی شدند. همون لحظه اسلحه شفق چسبید روی گردن سلما و سلاح آریا هم قرار گرفت روی گردن سرهنگ حسام. وقتی شفق هر دوشون رو دست و پا بسته انداخت روی کاناپه، آریا شروع کرد به صحبت کردن. از لحظه درد کشیدن مردم
سردشت گفت، از رزمنده‌های مجنون و زجر مدام شلمچه. شفق 2 تا سرنگ از محتویاتی که آریا از یک بطری کشیده بود رو به گردن هر دو نفر تزریق کرد. آریا داشت از اون لحظات خفگی و دست و پا زدن اون رزمنده‌های بسیجی میگفت که با بوی نارنگی از کانال زده بودن بیرون. از موجی از رزمنده‌ها حرف میزد که شوق بوی خورش تمام وجودشون رو لرزونده بود. از سلما پرسید چقدر درباره تاثیر گاز ویکس و سارین میدونه، اینکه چطور اختیار عضلات از دست میره، عضلات خشک میشن و گاز وارد سیستم داخلی نای و گلو میشه. به شفق گفت داداش بیا از کم شروع بکنیم، ظریف و احساسی تأثیر این کوکتل‌ها رو ببینیم. و 2 تا سرنگ پرشده دیگر رو داد دست شفق. چشم‌های هر دو نفر از حدقه زده بود بیرون و رعشه‌های تنشون آرومتر شده بود. به شفق گفت داداش بیا ما تا صبح وقت داریم، از سردشت تا حلبچه قصه بگیم. راستی وضع ریه خودت چطوره؟ چرا معطلی؟ این مردک برعکس این دکتر اصلاً چیزی از سوختن ریه نمیدونه. شفق سرنگا رو تزریق کرد. آریا یه شیشه کوچیک دیگر رو آورد بیرون، محلول مایع سیانید. آریا گفت من خودم اینها رو از حل کردن 3 تا قرص سیانور درست کردم. البته دستم لرزید و خیلی هم آب مقطر ریختم. مهم نیست، رقیق شده. من که قراره کلاً 1/3 از این رو داخل این کوکتلا بریزم. وقتی شفق سری 3 آمپولا رو تزریق کرد، آریا نزدیک به 10 تا سرنگ آتروپین رو ریخ روی میز و نگاهی به هر دو نفرشون انداخت. به نظر شما این 10 تا سرنگ میتونه شما رو نجات بده؟ من که فکر نمی کنم دکتر. این محلول لعنتی هیچ آنتیدوزی رو نداره، حداقل اینجا نداره. پس فقط به تک تک بچه‌های حلبچه فکر کنید. شماها اونها رو از زندگی محروم کردید ولی مرگ آرومی داشتن. 50,000 جان در کمتر از 1 دقیقه، مرگ راحت. سرانگشتی هم اگر حساب کنی حداقل 100,000 نفری هم الان زندگیشون شاید تا سالیان سال نابود شده. حداقل 5,000 زندگی حسرت دیگه. من از شما خواهش میکنم حداقل به پاس این همه زندگی 100 بار بمیرید شما. همون موقع علامت اول صادر شد. ساعت 9:25 شب بقیه اعضا وارد خونه شدن. آریا رفت سمت آشپزخونه و یک سیگار روشن کرد. تمام اسناد و مدارک جمع آوری شد و دست و پا و دهان هر دو نفر رو هم باز کردن. اسناد داخل کیف سلما و خونش هم کم نبودن. آریا رو کرد به شفق و گفت داداش زحمت بقیهش با شما، تمیزکاری کن. نزدیک ساعت 3 صبح آریا دستور اجرای عملیات دوم رو برای تیم 2 صادر کرد و همزمان کد اجرای 2 تا عملیات دیگر رو هم واسه تیم 3 فرستاد. 3 فروردین که رسید، یک زندگی پر از استرس و وحشت واسه تمام خلبان‌های شرکت کننده توی عملیات حلبچه شروع شده بود. خلبان احمد شاکر و 2 تا خلبان دیگه شکارهای اصلی تیم 2 بودند. 2 تا کارشناس فرانسوی میراژ و سوپر استانداردهای فرانسوی توی یک سانحه رانندگی بیرون پایگاه بصره کشته شدند. یکی از دستیارهای اتریشی سلما اسد هم به طرز مشکوکی ناپدید شد. در نهایت شاکر احمد و اون 2 تا خلبان عراقی تحویل پیشمرگه‌های اتحادیه میهنی کردستان شدند. با همه اینها هنوز که هنوزه نفس سردشت و حلبچه تازه نشده و خیلی از رزمنده‌های شیمیایی سالهای بعد از جنگ رو هر روز با ثانیه می‌مردند. و از همه مهمتر تیر و ترکش‌های مکرر هیچ وقت نتونستن مرد بزرگ ایران امیر سطیب علیاری رو از پا در بیارن. اما توی 13 آذر ماه 1385 مردی که تمام نظامی‌های دنیا اون رو مظهر علم، تاکتیک، نوآوری و فرماندهی میدونستن، ریه‌های زخمیش از شیمیایی دیگه پا به نفس کشیدن رو بهش ندادن. تنبیه یا حذف اونها به صورت 6 ساعت تمام که بتونن طعم و اون حس تأثیر مواد شیمیایی روی قربانیان رو حس کنن و باز مجددا در آخر با روشی حذف شدن که همه این روش ها میتونست به نام اتحادیه پیشمرگان کردستان تموم بشه. در همین هنگ چندین سوژه دیگه از جمله یکی از کارشناسان متخصص اجرایی که در کنار سلما اسد کار میکرد با تابعیت اتریشی و همچنین 3 کارشناس فرانسوی هواپیماهای میراژ
که دقیقاً در اون شب بارگیری حضور داشتند و سکوت کرده بودند، چه بسا که اینها به دلیل داشتن تابعیت فرانسوی میتونستند اخبار و اطلاعاتی رو به کشور تحت تابعیتشون برسونند. پس تا اینجا هم نقش کشور فرانسه در این مسئله مبرز بود و لذا کماندوهای شاهین از چندین نقطه مختلف این افراد رو بودند. حتی به فرانسوی ها اجازه تماس با خانواده هاشون داده شد و اعلام این که اگر قرار بر این هست و اگر قرار شد اگر کشته شدن بنا به این منظور کشته میشن، چون سکوت کردند و همکاری کردند در تجهیز هواپیماهای میراژ F1 که برای از بین بردن این افراد چندین روش در نظر گرفته شد. یکیشون تصادف اتومبیل داشت و 2 نفر دیگه هم با سرنوشتی مشابه خلبانان احمد شاکر و دوستاش حذف شد. اما در ادامه بهتون بگم که اون 170 تا خلبان عراقی و کسانی که از صدام مدال دریافت کرده بودن هم توی عملیات‌های جداگونه به روش‌های مختلف توسط همین افسران و نیروهای کرد اتحادیه میهنی کردستان و بانوان تکاور شاهین 715 به صورت تک به تک ترور شدن و از بین رفتن. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حتما نظرهای خودتون رو برای من کامنت بکنید و دوستانی هم هستن از قرارگاه محرمانه که اینجا پاسخ کامنت های شما رو بدن و من هم اگر بتونم بعضی از اونها رو بتونم براتون جوابش رو می نویسم. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.